درود بر شما. این یک بورد بلوتوثه، یه بورد آمپلیفایر کلاس دی. من به کمک این سه تا رشته سیم بلوتوث رو به آمپلیفایر متصل کردم. الان اگه من به کمک موبایل به این بورد متصل بشم، میتونم صدا رو از طریق آمپلیفایر پخش کنم. یکی از بینندگان عزیز کانال عنوان کرد که به جای موسیقی سیگنال وارد کن، یعنی فانکشن ژنراتور موبایل رو به این متصل کن. میخوایم همین موضوع رو امتحان کنیم. ما میدونیم فانکشن ژنراتورهایی که ما داریم جریان زیادی تو خروجی ندارن. پس اگر بتونیم به کمک این آمپلیفایر جریان رو تقویت کنیم، میتونیم هر دستگاهی رو مستقیما راه اندازی کنیم. حالا بریم اینو تست کنیم. تو خیلی از دستگاه‌ها ما ژنراتور یا همون فانکشن ژنراتور رو داریم. این بر ما میتونه تولید سیگنال کنه. ولی سیگنالی که این به ما میده جریان کمی داره. خب ما باید این جریان رو تقویت کنیم. خب این تقویت جریان کجا کاربرد داره؟ یه مثال کوچیک براتون میزنم. این بلنگو رو در نظر بگیرید. این فانکشن ژنراتور نمیتونه اینو مستقیما راه اندازی کنه. فرض میگیریم در یک فرکانس خاص صدای بلنگو خراب میشه. ما باید بلنگو رو تو اون فرکانس خاص روشن کنیم، ایراد رو ببینیم، مثلا دمپر خرابه، فوم‌ها خرابن و تا جایی که بتونیم ایراد رو برطرف کنیم. ولی دستگاه باید تو اون فرکانس روشن بشه. بس جریانی که فانکشن ژنراتور میده باید زیاد باشه تا بتونه اینو روشن کنه. میخوایم همین کار رو انجام بدیم. یعنی به کمک این آمپلیفایر ببینیم میتونیم جریان رو بالا ببریم. حالا به جای اینکه از این استفاده کنم، میخوام از گوشی موبایل استفاده کنم. این آمپلیفایرها دو تا باند خروجی دارن، چپ و راست، همون لفت و رایت. من یه سیم لحیم کردم، یعنی دارم از یک باند استفاده میکنم. در صورت نیاز میتونید از باند دوم هم استفاده کنید. خروجی رو به این بلنگو متصل کردم. یه ولتاژ به این میدم و یه ولتاژ به آمپلیفایر. 5 ولت به بلوتوث تا 20 ولت میتونیم به این آمپلیفایر بدیم. الان که سیم ها رو وصل کنم شاید کمی شلوغ بشه، ولی اصول کار همونه که براتون گفتم. این ولتاژ آمپلیفایره. از طریق منبع تغذیه 12 ولت میخوام بهش بدم. اینم یک شارژر موبایل. منبع تغذیه روشن میکنم. حالا میخوام به کمک موبایل به این متصل بشم. BTA 5 Bluetooth connected. حالا از یک برنامه ساخت سیگنال استفاده میکنم. من از این برنامه دارم استفاده میکنم. خب ما از یک باند داریم استفاده میکنیم. بس لفت و رایت رو میتونیم تعیین کنیم. فعلا تو وسط. پس سیگنال به بلوتوث میرسه، بلوتوث اونو به آمپلیفایر میده و بلنگو داره اونو پخش میکنه. شکل موجا اینجاست. سینوسی، مربعی، هر مدلی که بخواید. حالا به جای اینکه خروجی رو به بلنگو بدم، میخوام به یک مدار اینورتر بدم. این اینورتر رو که به خاطر دارید با یک ترانزیستور و یک ترانزیستور. تمام اینها داخل کانال وجود دارن در فهرست پخش اینورتر. من میخوام از این مدار استفاده کنم. تک ترانزیستور. ولتاژ ورودی وارد این پایه میشه، از این پایه میاد رو کلکتور، از طریق امیتر میرسه به منفی. اینم بیس هست. یعنی بیس باید تحریک بشه. به جایی که با ترانس تحریک بشه، میخوام با فانکشن ژنراتور تحریکش کنم. با این مدار. حالا اتصالات رو انجام بدم. کمی اینجا شلوغ میشه چون سیم های زیادی هست. ورودی مدار ولتاژ مثبت، روی امیتر ولتاژ منفی 12 ولت. حالا سیم هایی که به بلنگو متصل بود به عنوان خروجی فانکشن ژنراتور، یکیش رو میدم به امیتر، سیم دوم رو میزنم به بیس. کمی شلوغ شده، یک بار دیگه تکرار میکنم. ولتاژ ورودی رو دادم به ورودی ترانس، منفی رو دادم به امیتر، بس اینورتر آماده است.
بلوتوث 5 ولت از طریق شارژر داره. ولتاژ آمپلیفایر هم 12 ولت، هنوز وصل نکردم. خروجی آمپلیفایر یه سیمش روی منفی یا امیتره، یه سیم دیگهش روی بیس. یعنی میخوام به کمک موبایل سیگنال رو وارد کنم تا ببینم اینورتر فعال میشه یا نه. حالا ولتاژ آمپلیفایر رو متصل میکنم. خب مدار آماده است. شکل موج مربعی روشن شد. صدای ترانس رو دقت بفرمایید. از شکل موج سینوسی. دوباره مربعی. ولتاژ رو قطع میکنم. خب همونطور که مشاهده فرمودید به کمک برنامه ساخت سیگنال به بلوتوث متصل شدم. سیگنال به اینجا رسید به آمپلیفایر. ولتاژی که آمپلیفایر دریافت میکنه تقویت رو تعیین میکنه. یعنی هر چقدر ما ولتاژ رو بالا ببریم سیگنال های خروجی قوی تر. سیگنال خروجی رو به مدار اینورتر دادم، یکی رو به پای بیس، یکی رو به امیتر. حالا برنامه رو اجرا کردم و با فرکانس و شکل موج مختلف تونستیم اینورتر رو کنترل کنیم. این یک مثال بود. شما میتونید از این فرکانس تقویت شده برای هر کاری که دوست دارید استفاده کنید. من در اینجا از شارژر موبایل استفاده کردم. شما میتونید همین ولتاژی که به اینجا میرسه یک رگولاتور 7805 بذارید و بورد بلوتوث رو روشن کنید. ممنونم که این ویدیو رو نگاه کردید.